السلام علیکم. سیلکه نوارهای قبلی را می توانید از اپیسن ویدیو پیدا کنید. درخت دوستی تقدیم می کند. دادرش و برادرش روشن را بیاره. اینها آمدن حضرت ابراهیم پیغمبر خدا که بود خبرش داد. اونها وقتی که آمدن گفتن تو کی هستی؟ و من برادر این هستم. میگن نظر من همین بود که برادر ایمانی این هستم، لیکن از همین میترسم که مانندی و دروغ دارد یکی خدا در روز قیامت مرا پرسد. دومین دروغ من همین بود که کافرها آمدن مرا دعوت به سوی رقص و بازی و تماشا توی کردن. میگه گفتم که من بیمار هستم. سومین دروغ من همین بود که میگه وقتی که بت‌ها را به خاطر خدا شکستم، بت‌های کافرها را برنده و ویران شکسته و پاره پاره کرده، بتی کلانی شده داشتم. همون خبری دست و در دست بتی کلانی دادم. وقتی کافرها آمدن جمع کردن گفتن این را کی کرده؟ من گفتم این را همین بتی کلانی کرده. نمی‌بینی که در دست خبر دارد؟ انامین سه دروغ در روز قیامت پیش رو میارد. میگه من از خدا میترسم چیزی گفتن میکنم. مردم ناامید میشوند نزد حضرت موسی علیه السلام میآیند. پیغمبری که شجاع بود، پیغمبری که دلیر بود، پیغمبری که غیرت داشت. ما در روایت بخاری داریم حضرت ملک الموت خدا روان میکند نزد حضرت موسی علیه السلام میآید. وقتی که میآید قرار میگیرد، حضرت موسی علیه السلام میگوید چی آمدی؟ شاید با آوردن یگان وصیت داری. گفت آمدم برای جان گرفتن تو آمدم. پیامبران الهی را عادت چون همین بود که از اونها اجازت پرسیده میشید.